تیتر اول امشب: در حالی که ایران اعلام کرده تحریم‌های تسلیحاتی شورای امنیت به پایان رسیده، آمریکا فروشندگان سلاح به ایران را تهدید به تحریم کرده. آیا چین و روسیه با ایران همراه خواهند شد یا با آمریکا؟ ورود هیئت اسرائیلی و آمریکایی به منامه، شروع امضای توافق‌های دوجانبه بحرین و اسرائیل و مومو زیر ذره‌بین چطور یک کاراکتر مخوف نوجوانان را ترغیب به خودکشی می‌کند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. از امروز تحریم تسلیحاتی ایران بر اساس قطعنامه سازمان ملل لغو شده. این در حالی که ساعتی پیش وزارت خارجه آمریکا در بیانیه‌ای گفته نمیذاره ایران به خرید و فروش سلاح بپردازه و هشدار داده که هر کشوری با ایران معامله تسلیحاتی کنه مورد تحریم قرار میگیره. از طرف دیگه سخنگوی وزارت خارجه روسیه ابراز امیدواری کرده که همکاری‌های تسلیحاتی دو کشور مورد توجه قرار بگیره. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال خواهیم کرد. پیش از همه بریم سراغ همکارم آرش علایی در واشنگتن دی سی. آرش، وزارت خارجه آمریکا چه میگه؟ مایک پامپئو وزیر امور خارجه حدود 1.5 ساعت قبل در توییتی نوشت که کشورهایی که خواهان آرامش و صلح در منطقه خاورمیانه هستند با رژیم جمهوری اسلامی به معامله تسلیحاتی نخواهند پرداخت. ایشون در توییت خودشون گفتن که هر سلاحی که رژیم جمهوری اسلامی خریداری کنه در خدمت ایدئولوژی رادیکال اون خواهد بود، نه در خدمت صلح و آرامش در منطقه. جدای از اون، وزارت امور خارجه قبل از توییت وزیر یک بیانیه کامل منتشر کرد مبنی بر اینکه چه راههایی رو در پیش خواهد گرفت برای اینکه هر کشوری رو که بخواد با جمهوری اسلامی معامله تسلیحاتی بکنه یا مقامات خودش راه بده، به عبارت دیگه قطعنامه‌هایی که سازمان ملل متحد 5 سال تا 10 سال پیش در واقع تصویب کرده بود برای معامله تسلیحاتی با ایران رو بخواد نقض بکنه، مورد تحریم ایالات متحده قرار خواهد گرفت. خبرگزاری رویترز گفته که رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ در نظر داره که یک فرمان اجرایی رو به زودی امضا کنه که به موجب اون وزارت امور خارجه آمریکا میتونه کشورها و افراد حقیقی رو که با ایران معامله کنن یا مقامات نظامی ایران رو راه بدن به کشور خودشون رو مورد تحریم قرار بده. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا. همطور که آرش هم گفت، شورای امنیت سازمان ملل از سال 1385 به بعد، یعنی بعد از ارجاع پرونده تخلفات هسته‌ای به اون از طرف شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، چند قطعنامه درباره فعالیت‌های هسته ایران صادر کرده که دولت‌های قبلی نادیده گرفتن تا سرانجام کار به صدور قطعنامه شماره 1929 رسید که شدیدترین تحریم‌ها علیه ایران رو اعمال می‌کرد. بر اساس این قطعنامه کشورها از فروش سلاح‌های سنگین مثل تانک، خودروهای زرهی، هواپیماهای جنگی، بالگرد یا همون هلیکوپتر و موشک و سیستم‌های موشکی و قطعات اونها به ایران منع شدند و ایران هم نباید هیچ گونه فعالیتی در زمینه موشک‌های غاره‌پیما که توانایی تجهیز با کلاهک هسته‌ای رو دارن انجام بده. بر اساس این قطعنامه و قطعنامه‌های قبلی شورای امنیت از جمله قطعنامه 1737 در دی‌ماه 1385، یک سری از مقامات ایرانی از جمله فرماندهان سپاه پاسداران در رابطه با برنامه‌های هسته ایران هم تحریم شدن، یعنی دارایی‌هاشون در همه جای دنیا مسدوده و کشورهای عضو سازمان ملل نباید به اونها اجازه ورود به کشورشون رو بدن. بالاخره در سال 1394 ایران برجام رو میپذیره و بر اساس قطعنامه 2231 تحریم‌های تسلیحاتی در قطعنامه‌های قبلی از 27 مهر، یعنی امروز، پایان پیدا میکنه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه دولت ایران میتونه با مجوز سازمان ملل هم سلاح‌های متعارف رو بخره و هم بفروشه. خب حالا سوال اینجاست که ایران چه داره که ببره تو بازار بفروشه و اصلا کی مشتری سلاح ایرانه؟ اینا لیستی از سلاحایی که شاید ایران بتونه روی میز بذاره. سوال مهمتر اما اینه که ایران چی میتونه بخره؟ هواپیماهای جنگی، سیستم‌های موشکی، بالگرد و ناو جنگی از جمله چیزهایی که ایران لازم داره. فرزین ندیمی، پژوهشگر امور نظامی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای ندیمی، یک در واقع ناهماهنگی به نظر وجود داره. همه گیج شدن که آیا این تحریم ها واقعا برداشته شده یا برداشته نشده. اگر اونطوری که آمریکا میگه به حرف دولت ترامپ گوش بدیم، تحریم ها سر جاش هست، اگر به حرف ایران گوش بدیم، تحریم ها برداشته شده، به نظر شما در شرایط فعلی روسیه و چین با ایران معامله خواهند کرد یا نه؟
ببینید از نظر تکنیکی این تحریم‌ها برداشته شده و سازمان ملل دیگه محدودیتی در این زمینه نمیتونه به طور مستقیم روی ایران اعمال بکنه، ولی ایالات متحده همونطور که در بیانیه امروزش گفته از امکانات و قدرت‌های قانونی داخلی خودش domestic authorities استفاده خواهد کرد که تحریم‌های سازمان ملل رو همچنان به اجرا در بیاره، یعنی برقرار کرده از سپتامبر و اونها رو به اجرا در بیاره. باید دید که این امکانات داخلی تا چه حد اجرا خواهد شد. این آمادگی رو اعلام کرده، ولی اینکه واقعا این اجرا رو تا چه حد انجام بده بستگی داره که چه نوع تسلیحاتی رو ایران در نظر داشته باشه خریداری بکنه، یا اینکه کشورهایی مثل چین و روسیه آماده باشن که در این شرایط به ایران بفروشن. ایران یک نیروی هوایی فرسوده داره که طبیعتا اگر از نظر سیاسی این اجازه به ارتش ایران داده بشه که نیروی هواییش رو تقویت بکنه، باید حداقل 150 تا هواپیمای جنگنده مثلا سوخوی 30 از روسیه خریداری بکنه. اگر این کار پیش بره یک قرارداد تسلیحاتی جدی خواهد بود که مسلماً با مخالفت‌های شدید آمریکا مواجه خواهد شد. فروش سیستم‌های موشکی پدافندی S-400 هم به نظر من در اولویت خواهد بود اگر این توافق بین ایران و روسیه به نتیجه برسه و احتمالاً بر اساس معاملات نفتی ایران بهاشو با نفت خام پرداخت. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر امور نظامی از واشنگتن دی سی با ما. اما بریم به 3 نقطه مختلف در دنیا همکارانم و 3 خبر متفاوت. در پاریس و بعد از قتل فجیع یک معلم تاریخ به وسیله یک اسلامگرای افراطی، هزاران نفر در اعتراض به این موضوع به خیابان‌های این شهر اومدن. در آتلانتای آمریکا و 16 روز مونده به انتخابات آمریکا، همکارم بهاره خدابنده از آخرین تلاش‌های کاندیداها و برنامه‌هاشون به ما میگه. و در اسرائیل هم یک هیئت از این کشور به همراه نمایندگانی از آمریکا برای امضای قراردادهای توسعه همکاری به منامه پایتخت بحرین سفر کردن. اول از همه بریم به حیفا در اسرائیل. اشکان با ماست. اشکان صفایی، همکارم، چه جزئیاتی میدونیم در مورد سفر مقامات اسرائیلی و آمریکایی؟ بله خب در همین دقایق که من دارم با تو صحبت میکنم فرداد، قرار هست که مراسم امضای اون تفاهم نامه انجام بشه. تفاهم نامه البته تفاهم صلح نیست و بلکه تفاهم در واقع آغاز روابط دیپلماتیک هست. امروز وقتی که هیئت اسرائیلی به اونجا رسید، وزیر خارجه بحرین به استقبال اونها رفت و گفت که امیدوار هست که این موضوع به ثبات بیشتر و به نفع جوانان باشه. رئیس مشاور امنیت ملی اسرائیل مییر بن شبات هم به عربی سخنرانی کرد و گفت که اسرائیل دستشو برای دوستی به سوی مردم بحرین دراز میکنه. اما همین دقایقی پیش یک مصاحبه از رئیس موساد پخش شد در کانال 11 اسرائیل که در اونجا ابراز در واقع پیام داد به عربستان و گفت که باید بدون بیاد، دعوت کرد که بدون پیش شرط عربستان هم بیاد و با اسرائیل صلح کنه و همزمان یک پیامی هم به جمهوری اسلامی داد. گفت که این آغاز روابط اسرائیل با کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس نشون میده که اسرائیل و این کشورها در طرف درست تاریخ ایستادن و ایران جمهوری اسلامی در طرف اشتباه تاریخ ایستاده. و حالا این پیمان که در واقع احتمالاً تا 5 دقیقه 10 دقیقه دیگه امضا خواهد شد، در واقع دومین پیمان صلح اسرائیل خواهد بود اگر به پیمان صلح نهایی البته برسه با یک کشور عربی در طول 1 ماه گذشته. ممنونم از تو. اشکان صفایی در حیفا، همکار دیگرم بهاره خدابنده از آتلانتا در ایالت جورجیا با ماست. فرصت زیادی تا روز 3 نوامبر یا 13 آبان انتخابات آمریکا نمونده. هر دو کاندید تمام این ایالت‌های کلیدی رو دارن میگن. در این روزهای حیاتی بهمون بگو که دو طرف به کجاها رفتن و نتیجه چقدر نزدیکه. درسته فردا توی این دقایق روزها، منظورم اینه که روزهای پایانی نزدیک به انتخابات، به قول آمریکایی‌ها دیگه رقبا دستکشای بوکسشون رو درآوردن، دیگه با دست خالی دارن با هم دیگه مبارزه میکنن و هر چیزی که تو چنته دارن رو دارن روی میز میذارن. تو همین لحظه‌ای که من دارم با تو صحبت میکنم، دونالد ترامپ الان در یک گردهمایی در شهر لاس وگاس نوادا قرار هست که سخنرانی بکنه. فکر کنم تا چند دقیقه دیگه سخنرانیش رو شروع میکنه. در قسمت دوم جاده انتخابات ما لاس وگاس رو گزارشش رو تهیه کردیم. اونجا میتونیم ببینیم که مردم
اما اونجا دغدغه اصلیشون الان ضربه اقتصادی که به خاطر تعطیل شدن مناطق توریستی در لاس وگاس اتفاق افتاده بیشتر نگران هستن. این مردم شغل خودشون رو از دست دادن. برای همین پیش بینی میشه که دونالد ترامپ امروز بیشتر راجع به اقتصاد اونجا حرف بزنه و این شعارش رو که قبلا هم در نوادا داده که بیاین دوباره نوادا رو در واقع ثروتمند بکنیم. دیروز هم در ایالت ویسکانسن بوده و فردا هم در آریزونا خواهد بود. اینها ایالت‌هایی هستن که طبق نظرسنجی‌ها دونالد ترامپ بین 4 تا 7% از بایدن درشون عقب افتاده و حالا داره تلاش میکنه و با شرکت در این گردهمایی‌ها و سخنرانی‌ها در واقع این اعداد رو در حد یک نظرسنجی نگه داره و اجازه نده که به واقعیت بپیونده. اما خب اعتراضات زیادی هست نسبت به اینکه در این گردهمایی‌ها محدودیت‌های کرونا رعایت نمیشه، ماسک نمیپوشن و مردم فاصله اجتماعی رو رعایت نمی‌کنن که خب دونالد ترامپ خودش گفته که اعتقادی به اجرای در واقع بستن و تعطیل کردن این گردهمایی‌ها نداره. البته این رو من تاکید می‌کنم که این طرفداران دونالد ترامپ قبل از اینکه وارد این گردهمایی‌ها باشن باید کاغذی رو امضا بکنن که در واقع مسئولیت سلامت خودشون دارن و کمپین دونالد ترامپ مطرح نیست. من خیلی سریع این رو هم اشاره بکنم که کمپین بایدن هم اوباما رو وارد کرده. اوباما با بایدن از این به بعد در واقع تبلیغ خواهد کرد. این کارو کردن به خاطر اینکه خیلی از کسایی که جوان‌های چپگرا به خصوص و جوان‌های سیاه‌پوستی که در انتخابات نمیخوان شرکت کنن دارن امیدوار هستن که مثل سال 2008 و 2012 باز دوباره به خاطر اوباما به پای صندوق‌های رای بیان. اما ما تو تجربه‌های قبلیمون توی مصاحبه‌ها من دیدم که خیلی از این جوان‌ها از عملکرد اوباما ناراحت هستن و اصلا به خاطر اون هست که تصمیم دارن که شاید در انتخابات شرکت نکنن. از آتلانتای جورجیا بهار خدابنده ممنونم از تو. اجازه بدید بریم به پاریس پایتخت فرانسه. همچنان این کشور در شوک حادثه‌ای است که همه رو در نه تنها فرانسه در سراسر اروپا و جهان تکان داده. نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. آخرین ها چه است نیلوفر؟ بله، تظاهراتی از ظهر امروز در نقاط مختلف فرانسه شهرهای بزرگ برگزار شد با حضور نمایندگان احزاب مختلف و همینطور نخست وزیر و وزیر آموزش و پرورش فرانسه و همچنین مردم عادی که در اینجا حاضر شدن برای دفاع از لایسیته، دفاع از آزادی بیان و مخالفت با اسلامگرایان افراطی. شعارهای مختلفی داشتن. توی این شعارها بیشتر حمایت کردن از آزادی بیان، از سیستم آموزشی فرانسه برای اینکه بتونه اون چیزی رو که لازمه به دانش آموزان درس بده و همینطور حمایت از آزادی در واقع گفتار. کاریکاتورهای شارلی ابدو رو در دست داشتن. همچنان جلسه شورای دفاعی با حضور امانوئل مکرون در کاخ الیزه در حال برگزاری. گفته میشه که امانوئل مکرون از وزیراش خواسته تا تصمیم و پیشنهادات قاطع برای مبارزه در واقع گرفتن پاسخ کوتاه مدت برای مقابله با اسلامگرایان افراطی ارائه بکنند. یکی از این موضوعات میتونه اخراج 231 نفر از اسلامگرایان افراطی باشه که پرونده امنیتی دارن و همین حالا 180 نفرشون در زندان. این افراد خارجی ان، برخی از اونها سیستم اقامت درستی هم ندارن. همینطور گفته شده که روز سه‌شنبه وزیر مشاور شهروندان در وزارت کشور قرار هست که با سران نمایندگان گوگل، توییتر و فیسبوک صحبت بکنه برای کنترل بیشتر فضای مجازی، با توجه به اینکه ویدیوهایی که منتشر شده بوده از طرف یک پدر دانش آموز جرقه این قتل رو زده. کارهای دیگه هم گفته میشه قرار هست احتمالاً انجام بشه، از جمله سخت‌تر کردن قوانین پناهندگی برای کسانی که حالا به فرانسه میان، درخواستشون رد میشه برای اینکه بتونن راحت‌تر اونها رو از فرانسه اخراج کنن. ممنونم از نیلوفر پور ابراهیم در میدان جمهوری پاریس و همینطور دو خبرنگار دیگر ما از آتلانتا و حیفا. ممنونم از هر سه شما. خودکشی یک کودک 12 ساله خوزستانی به خاطر چالش مومو خبری بود که دیروز به تیتر اول رسانه‌ها اومد و خیلی ها رو شوکه کرد. اتفاقی که هرچند هنوز تایید نشده اما وحشت رو به خونه ایرانی‌ها آورده. امشب قضیه چالش مومو رو زیر ذره بین می‌بریم. چالش مومو یه چیز شبیه چالش نهنگ آبیه. نهنگ آبی یه چالش بود که سر و کلش تقریباً 4 سال پیش توی روسیه پیدا شد و بعد هم جهانی شد. این بازی یا چالش آنلاین 50 مرحله داشت. این شکلی بود که شخص کنترل کننده با یک کودک یا نوجوان وارد گفتگو میشد و از اون میخواست که هر روز یکی از این 50 تا مرحله رو اجرا کنه. مرحله آخر هم تشویق به خودکشی بود. مثلا یه نهنگ آبی رو روی دستت بکش. نصف شب از خواب پاشو و یه فیلم ترسناک ببین. لبت رو ببر تا مرحله آخر که خودکشیه.
چالش مومو اما 2 سال پیش جهانی شد. اینطوری بود که یک کاربر واتساپ به نوجوانها پیام میداد، خودش رو مومو معرفی میکرد و ازشون میخواست که باهاشون تماس بگیره. از اینجا به بعد بازی شبیه نهنگ آبی بود و اگر کاربر کاری رو که مومو خواسته بود انجام نمیداد، کار به تهدید میکشید. اما مومو واقعا وجود داشت. مومویی که ربطی به خودکشی بچه‌ها نداره اینه: یه مجسمه اثر هنرمند ژاپنی به نام کیسکه آیساوا، سر یه زن با چشمای وحشتناک و پاهای مرغ. اسم مجسمه مادر پرنده بود که توی یه گالری 4 سال پیش، یعنی سال 2016 میلادی نمایش داده شده بود. اما چالش مومو 2 سال بعد، یعنی سال 2018 بود که به تیتر خبرها اومد و با خودکشی یه دختر 12 ساله توی آرژانتین خبرساز شد. مومو به ایالات متحده رسید و بعد دوباره سال 2019 در بریتانیا به صدر خبرها برگشت. کار به جایی کشید که کیم کارداشیان توی یه پست اینستاگرامی از پدر و مادرها خواست که مواظب بچه‌هاشون باشن. واقعیت اینه که ارتباط مستقیم بین هیچ کدوم از خودکشی‌ها و چالش مومو تایید نشده، اما ترس و پخش خبر توی رسانه‌ها مسئله رو جدی‌تر کرده، تا حدی که مجسمه ساز ژاپنی مجسمه خودش رو پاره کرد و اعلام کرد که مومو مرده. اما پروفایل و تهدیدهای مومو در واتساپ و یوتیوب به زندگیش ادامه داد. حتی فیلم نچندان خوشساخت گریز هم از این چالش الهام گرفته. ما میخوایم چالش مومو رو انجام بدیم و بهترین زمانم 3 شبه. حاضری؟ ساعت 3 شد. خیلی خوب، ما میریم یه تماس تصویر با مومو داشته باشیم. امیدواریم جواب بده. داره زنگ میخوره. پلیس فتای خوزستان هم به خبر خودکشی نوجوان ایرانی واکنش نشون داده و گفته این قضیه در دستور کار قرار گرفته. اما 4 سال پیش بهداشت جهانی میگه که آمار خودکشی در ایران زیر 5 نفر در 100,000 نفر بوده. سال 97 یعنی 3 سال پیش خود وزارت بهداشت ایران گفته 6 نفر در 100,000 نفر بر اثر خودکشی فوت شده بودند. اقدام به خودکشی اما بنابر آمارهای رسمی 99,270 نفر بوده که 20% زیر 18 سال بودند. درسته که چالش‌های خطرناکی مثل مومو رو باید جدی گرفت، اما از اون مهمتر توجه به عوامل اصلی خودکشی نوجوان هاست که شاید خیلی از مومو دلهره آورتر باشه. سعید مدنی، پژوهشگر مسائل اجتماعی از تهران با ماست. آقای مدنی، حالا این داستان مومو یک موضوع جدید هست، ولی به طور کلی این نگرانی ها از خودکشی نوجوانان و کودکان داره بسیار جدی میشه با توجه به حوادثی که اخیراً دیدیم. یکم آمار و ارقام به ما بدید و وضعیت رو تشریح بکنید که چقدر این نگرانی ها درست است. ببینید، واقعیت اینه که اولا از یک سو مسئله خودکشی در ایران سالهاست که به عنوان یک مشکل اجتماعی جدی مطرح شده. فقط در فاصله سال 63 تا 83، یعنی ظرف 20 سال، میزان خودکشی منجر به مرگ متأسفانه 6 برابر شد، در حالی که در طول 40 سال در کل دنیا خودکشی، یعنی 40 سال اخیر خودکشی 4 برابر شده. یعنی می‌بینید که سرعت رشد خودکشی در ایران بسیار قابل توجهه و مخصوصاً در دهه اخیر بسیار جدی‌تر هست. نکته مهم اینه که سهم گروه‌های سنی کودک و نوجوان و همطور جوان در میون افرادی که اقدام به خودکشی میکنن افزایش پیدا کرده متاسفانه، و به طور مشخص در گروه سنی 15 تا 25 سال گروه سنی خیلی پرخطریه و در واقع نوجوانی به عنوان یه ریسک فاکتور خودکشی شناخته میشه. نکته قابل ملاحظه‌ای که بسیار جدی‌تر از مومویی که در فضای مجازی و در فضای حقیقی هست اینه که اساساً رفتارهای خود آسیب رسان که خودکشی هم یک جزء از اونه، یا بشه گفت به طور مشخص مقدمه خودکشی، در میون دانش آموزای ایرانی به شدت قابل توجهه. یعنی مطالعاتی که انجام شده میزان تمایل به رفتار خود آسیب رسان رو خیلی بالا نشون داده. بعضی موقع در برخی مطالعات در برخی شهرستان‌های بسیار کوچک
تا حدود 40% در میان دانش آموزا تمایل به رفتارهای خود آسیب رسان رو نشون داده که مطالعات نشون میده که رفتارهای خود آسیب رسان تا 55% میتونه شانس یا احتمال اقدام به خودکشی رو افزایش بده. و خب اینجا به طور مشخص باید بگم که رفتار خود آسیب رسان اساساً ناشی از اینه که فرد برای رهایی از یک حالت روانی یا هیجانی یا استرس غیر قابل تحمل دست به یه رفتار خیلی خشنی مثل خودزنی یا خودسوزی میکنه تا از اون استرس نجات پیدا بکنه، اما بعد از اون در ابتدا یک آرامش نسبی داره و بلافاصله احساس گناه میکنه و بعد شرمندگی و احساسات منفی هم بهش برمیگرده. بنابراین متوجه میشه که کار اشتباهی کرده. در عین حال تمایل به رفتارهای خود آسیب رسان در اون بیشتر و بیشتر میشه. بنابراین فرد وارد یک چرخه‌ای میشه که متاسفانه میتونه تمایل به خودکشی رو افزایش بده و همونطور که گفتم در میون گروه‌های سنی نوجوان و به طور مشخص در میان دانش آموزان ایرانی مطالعات نشون میده که این تمایل روز به روز افزایش پیدا کرد. ممنونم از شما سعید مدنی، پژوهشگر مسائل اجتماعی. وزارت دفاع منطقه قره باغ اعلام کرده از زمان آغاز درگیری نظامی بین آذربایجان و ارمنستان 673 سرباز ارمنی کشته شدند. این در حالی که آمار جانباختگان غیر نظامی در دو طرف همچنان رو به افزایش و دومین آتش‌بس هم که قرار بود از امروز اجرا بشه شکسته شده. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست با جزئیات بیشتر. مصدق. فراد، همونطور که تو گفتی دومین آتش‌بس هم در قره باغ ناکام مانده. هر دو طرف هم پیام‌هایی رو میدن که از پیروزی‌های نظامی خودشون در او صحبت میکنن. ارمنستان اعلام کرده که 2 هواپیمای بدون سرنشین آذربایجان امروز نابود کرده. صدای 3 انفجار در پایتخت منطقه خودخوانده قره باغ شنیده شده به تازگی و همچنان رئیس جمهور آذربایجان اعلام کرد که یک گردان بزرگ نیروهای ارمنستان از کار مانده و اونها همچنان از تصرف پل خدا آفرین که پل تاریخی و مهم هست و به اصطلاح یک ارزش نمادین هم داره خبر دادند که رئیس جمهور آذربایجان این مسئله را در توییتر خود نوشت. در واکنش‌های بین‌المللی هم رجب طیب اردوغان در آخرین واکنش خودش روسیه، آمریکا و فرانسه را به صورت مستقیم متهم کرده که به ارمنستان کمک‌های فراوانی از جمله کمک نظامی می‌کنند. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما در مسکو. بریم به بانکوک، پایتخت تایلند. تصاویری که می‌بینید مربوط به ساعتی پیشه که صدها معترض، شاید هم هزاران نفر در روز یکشنبه در تظاهراتی ضد دولتی به خیابون‌ها اومدن. این تظاهرات در حالی برگزار شده که دولت اون رو ممنوع کرده بود. معترضان در 3 ماه گذشته به رغم دستگیری 10 نفر و رهبرانشون استفاده پلیس از ماشین‌های آبپاش همچنان به اعتراض علیه دولت ادامه دادن. و در بلاروس مخالفان لوکاشنکو رئیس جمهوری این کشور بار دیگه به خیابون‌ها اومدن. پلیس میگه 10 نفر رو دستگیر کرده. هفته پیش پلیس مخالفان رو تهدید کرده بود که در صورت ادامه اعتصاب و تظاهرات به شدت سرکوب میشن، ولی اعتراضات در این کشور همچنان ادامه داره. بریم به تاجیکستان. امروز در این کشور جشن مهرگان برگزار شده که یکی از جشن‌های مهم این کشوره. در سال‌های اخیر تاجیکستان کوشش کرده این مراسم رو هرچه باشکوه‌تر برگزار کنه. این مراسم امروز در جشنواره‌ای در باغ فردوسی شهر دوشنبه برگزار شد. بریم به همین شهر. همکارم شهناز کاملزاده با ماست. شهناز، امروز چه خبر بود؟ واقعا هم جشن مهرگان طول یک دهه است در تاجیکستان محبوبیتی زیاده کسب کرده است، چون اصلا زمان شوروی جشن مهرگان همچنین دیگر جشن‌های سنتی ملی ممنوع بودند و پس از گذشت 90 سال آن را دوباره احیا میکنند و طبیعی است که مردم آن چیزی را که میراث خودش است، میراث باستانیش است، بسیار توجه دارد و در مدت خیلی کوتاه او را دوست داشته است و بسیار با شکوه آن را واقعا با شکوه جشن میگیرند. و همچنین امروز ما دیدیم مردم، اگر سالهای پیش مردم درباره مثلا مهرگان اطلاعات خیلی کم داشتند، اما امروز آن ورد زبان ها بود. حتی در وصف مهرگان اینقدر شعرهای زیاد ازیاد کردند و همچنین خیلی خوشحال کننده است که حکومت کشور نیز به این جشن باستانی ما توجه ظاهر کرده است و برای احیای دوباره اون تلاش‌های زیاد می‌کند.
ممنونم از تو شهناز کاملزاده، خبرنگار ما از دوشنبه. قبل از خداحافظی اجازه بدید بریم به مکه در عربستان سعودی. تصاویر برای دقایق قبل این کشور بعد از 7 ماه محدودیت به دلیل شیوع کرونا برای اولین بار به شهروندانش اجازه داده در مسجدالحرام نماز بخونن. مراسم مختلف در مکه هم با محدودیت‌ها، هرچند محدودیت‌های زیاد اما برگزار شده. تصاویری که می‌بینید از مراسم امروز و دقایق قبل. تصاویری که می‌بینید از مکه هست، مربوط به دقایق پیش در مسجدالحرام هم مراسم نمازگزاری برای اولین بار بعد از شیوع کرونا برگزار شده. بزرگترین مسجد مسلمانان. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول این برنامه رو میتونید در یوتیوب و کمی دیرتر با زیرنویس هم ببینید. از همراهیتون ممنونم. تا برنامه بعدی، بدرود.